این خام است روش؟ نه بستنیه. بس. شماره 100 گوشت گوسفند و گوسفند با کیه؟ Ja, alsjeblieft. Wat willen we بگیری؟ سس ماینوز بگذاری زیره؟ سس سیر. سس سیر مهند هدول اثنين مخلوط؟
شاورما این واسه تستش ببینیم چیه. حداقل اون بزرگه رو بیا چهش بیا برو بچه بیا باشه بیا بزرگش خدا بیرون گوشت خالی شاورمای گوشته خیلی خوشمزه است. محشره اینم ماست و سیره. این با این چیه؟ خیلی خوبه خیلی. فلافل تو چرا بزرگه؟ خاله بزرگه اینا کبه کپه برنجه اون یکی هم اینا کبه برغور بلغوره یعنی همون جو اینا. برغور این فقط روشانه خب این برنج این برغوره برنج نمیدونی چی برنج خالی دیگه داخلش دیگه. داخل گوشت داره اینا برنج فقط روشن هم فلافلشه. بفرم میشه فلافل هم داره. میگه خدای فلافلش مرده ها. چقدر خورده. دمت گرم. پیش فلافل خیلی تورده. نمیشه گذاشت. سوسش هم خوشمزه است. این از بکار دی استش کنم نه عرضش مالی دست چند تا فلافل میذاریم؟ 4 تایی او 3 تایی بله اینا رو واسه بزنید توی مشامو اونجا ببینید همراه چی 4 تا حله چیه میگم اون 4 تا فلافل رو ببینید جلوشو خب آره نصفش کن. سس قرمز میخواد؟ بده سس قرمز. اینجا یه تست بزن. بازون بزن این چه شکلیه.
داخلش گوشت ها. اینم با آرد برنج، وسطش هم گوشت و سبزیجات و پیاز و مخلفات ادویجات. یه خوشمزه زیر طعم متفاوت داره. سرش کم داره. خیلی خوشمزه. باید این ایران امتحان کنیم. من اینم تست کنم. خیلی خوشمزه. بیا بریم. این باقلوا رو مال ما بفرمایید. 185 دارم 280. وسطی شو. برای منم پسته ایه. دو تا یکی. این پنیریه؟ نه. خوابه. اینا کرم. کرمه. اینا خواب است. فرش خواب. بدین کنافه. خوشمزه است. یه دونه یه ساده. انگشتارم برو. نگاه. 4 تا همش. کلا باقلواه کنافه داریم، حلوا داریم، کلوچه داریم. من کنافه سیگاره. این کنافه پنیر و سرشیره. سرشیر. باقلوا مخصوصمونه. باقلوا تقریبا همشون یکیه دیگه چیزاش داخلشون آره. بله. حلوا هم داریم، کلوچه هم داریم. باقلوا طعمشون فرق میکنه؟ پسته گردو کرم. از این میخواید نیم کیلو از این؟ جان مامان آره از یه چند لحظه کنه.
حالتون خوبه؟ ترکیباتش چیه؟ داخل رشتهش آرد و زعفرون و یه خمیر چسبندگی خودشون داره که کار ویژمونه و داخلش هم سرشیرخامه است. اون سرشیرخامه بود. اسمش هم گماره که سرشیرخامه عربی. عربی میشه گمار. دمت گرم. نه گردویه؟ آره. دستش دیگه بیا. سرا با چی داشته بود؟ باید نشکی شد. بستنی پاپاگوش این کنافه نیم چه مزه ایه برو ببینیم چه مزه ایه بستنی و شکلات و پسته ترکیبش. بیا این با این بستنی خیلی میچسبه نمیدونم این چیه من عاشق بستنی شدم. بستنیش واقعا خوشمزه است. دمو داریه نیسته